بچه من اسمم هردیه و یه برادری هم دارم. نمیدونم برادره یا خواهره چون به دنیا نیومده هنوز. نمیدونم خواهره یا برادر، ولی هرچی باشه نامشو میذارم هدی. و بچه نگاه کنید، این کانال منه، نگاه، این اسم منه، این و اینم ویدیو همه. ولی با وجود این همه ویدیو، نگاه کنید، من با وجود این همه ویدیو فقط 15 تا سابسکرایب دارم با وجود این همه ویدیو. پس لطفاً بچه لایک و سابسکرایب یادتون نره. کانالم هم اینه، نامشو بنویسید این داست. بس لطفاً لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره لطفاً بچه.